همیشه از همون کودکی مورد تبعیض نژاد پرستانه ایرانی ها بودیم، چه در مدارس، چه در خیابان ها، چه در کارهای اداری. میگن که این پروژه های خارجی است، نه پروژه های ایرانی. یک توییت از کسایی زاده است که میگفت زنان افغانستانی را عقیم سازی کنیم که اینا اولاد نیارن. از اون لحظه اخراج خودتان میخوایم بشنوم. با فحاشی بسیار زیاد، با توهین بسیار زیاد همراه بود که تو بر علیه جمهوری اسلامی ایران گپ زده. گفتیم که ما از کشور آمدیم که سالها جنگ دیده، اما زخمی که در ایران خوردیم عمیق‌تر از جنگ بود. میخوام روایت این زخم عمیق از زبان خودتان بشنوم. افغانستانی‌ها را داخل سرویس بهداشتی آویزان میکنن. در تمام اردوگاه‌ها الان که شما برید با فوش و توهین و کتککاری همراه هست. پس از سالهای سال به افغانستان اخراج شدن چه حسی داریم؟ کشوری که ما انتخاب کرده بودیم برای زندگی، کشوری که ما زیستیم، ما کشوری که ما برایش تلاش کردیم، اصلا ارزش ذره تلاش نداشت شده و متاسفانه حیف عمر و حیف وقت ما که در ایران متاسفانه گذشت. آقای رضایی بسیار زیاد تشکر از اینکه فرصت گذاشتین و به برنامه ما وصل شدین. میخوایم که در آغاز در ارتباط به تحصیلاتتان و حوزه فعالیت و کاریتان در ایران یک کمی به بیننده های ما جزئیات بدین. سلام جناب آقای جمالزاده عزیز، بنده محمد حسین رضایی هستم، متولد ایران و در ایران کلان شدم، درس خواندم، دانشگاه رفتم و لیسانس خود در دانشگاه آزاد اسلامی در ایران گرفتیم در رشته حقوق و فعالیت‌های خودم نزدیک 12 سال در حوزه مهاجرین در ایران انجام دادیم. در بحث فرهنگی، اجتماعی و تمام چیزهایی که مربوط به مهاجرین بود ما فعالیت خود داشتیم. خب آقای رضایی، چی شد که شما فعالیت در بخش مهاجرین آغاز کردن و همچنان در بخش حقوق بشر؟ چرا این حوزه را خواستین که انتخاب کنین؟ خب جناب جمالزاده، هر کسی که در ایران زندگی کرده باشه، حالا در کلاً در کشورهای بجز کشور خودش در کشور افغانستان بجز از این مهاجرت سر کرده باشه، مخصوصا کشور ایران دغدغه ها و مشکلات زیادی را باش روبرو است. از دوران کودکی که ما در مدرسه بودیم، در مکتب بودیم، همیشه افغانی ها را جدا میکرد، افغانستانی ها را جدا میکرد در صف از ایرانی ها. از موضوع همیشه میگفتن خب افغانستانی ها، حالا ما الان میگیم افغانستانی ها، زمان میگفتن افغانی ها جدا، افغانی ها وایسید، افغانی ها برای شهریه خود نیاوردید. همیشه از همون کودکی مورد تبعیض نژاد پرستانه ایرانی ها بودیم، چه در مدارس، چه در خیابان ها، چه در کارهای اداری. باز که دیگه بزرگ شدیم، رفتیم دانشگاه، درس خواندیم و اینها، دیدیم وضعیت مهاجرین داخل ایران واقعا نابسامان است. کس گپشان گوش نمیده، در هر اداره مورد تحقیر قرار میگیره، مورد توهین قرار میگیره. ما آمدیم گفتیم خب بیاییم ما با کارهای فرهنگی، با کارهای اجتماعی همین دیدگاه مردم ایران، دولت ایران را نسبت به مهاجرین عوض کنیم، که مهاجر افغانستانی که انسانهای باسواد دارن، انسانهای دکتر دارن، مهندس دارن، فقط صرف یک انسان کارگر نیستن داخل ایران. آمدیم کارهای فرهنگی انجام دادیم، کارهای اجتماعی انجام دادیم تا بتانیم که اثبات کنیم خود در مردم ایران که آقا ما بعد از 40 سال زندگی داخل ایران به صورت شرافتمندانه با مدارک قانونی ما هم حق زندگی داریم، ما هم حق داریم که مثل یک شهروند عادی خدمات به ما داده شد. به همین صورت که دیگه رفته در کارهای اجتماعی رو آوردیم، دیدیم که خیلی از مردم ما افغانستانی ها دچار مشکلات هستند در کوچکترین مسائل خود که یک کار اداریشان بند است، متاسفانه انجام نمیشه، با تحقیر، با توهین همیشه روبرو میشه. ما هم انجام وظیفه خود دانستیم، گفتیم که باید از این عرصه ورود کنیم و بتانیم که در کنار مردم خود باشیم، صدای مردم خود باشیم برای دولت ایران. دیگه کم کم به همین صورت
وارد از این جریان شدیم. آقای رضایی، هرچند که در رسانه ها وقتی ما شما دنبال میکنیم مقامات ایرانی و مقامات افغانستان همواره با کلمات دیپلماتیک و حرفهای عوام فریبانه گویا تأکیدشان این است که دو کشور همزبان است، مشترکات فرهنگی بیشتر دارند، مشترکات فرهنگی مذهبی دارند و هر دو به عنوان دو ملت برادر در کنار هم زندگی میکنند و هیچ نوع تبعیض مهاجر ستیزی وجود ندارند. حتی برخی ها هم متهم میکنند شما را در خارج از ایران، میگن که این پروژه های خارجی است نه پروژه های ایرانی. شما که در داخل این قضایا بودین، از نزدیک میدیدین و کار میکردین، واقعیت امر چی است؟ آیا کدام پروژه خارجی است یا عملا خود ایرانی ها اقدام میکنند به مهاجر ستیزی و توهین و خلق نفرت و تحقیر در برابر مهاجرین افغانستان؟ در رسانه ملی جمهوری اسلامی ایران همیشه از کرامت انسانی گپ زده شده، همیشه از عدالت اجتماعی گپ زده شده که ما هیچ فرقی نمی کنیم، ما برادریم، ما برابریم. ولی متاسفانه آن چیزی که در زیر پوست شهر، آن چیزی که در جامعه اتفاق می افتد 100% خلاف واقع است. اصلا آن چیزی که در تلویزیون ها، در رسانه ملی جمهوری اسلامی ایران بیان میشه اصلا اینطور نیست. ما دفعه یک خاطره کوتاه براتون بگم آقای جمال زاده، یادم است که در برج میلاد روز جهانی پناهنده را جشن گرفته بودن ایران، دولت ایران. اما روز در موضوع جمعیت 400-500 از نفر که از مهاجرین جمع شده بود، کلگیشان حساب بانکیشان قطع شده بود اون روز. و آنها پشت تریبون گپ میزدن که ما هیچ مشکلی نداریم، ما خدمات به مهاجرین میدیم. اما روز کل حسابهای مردم مهاجر افغانستانی که در موضوع جشن آمده بود کلا حسابشان بسته بود و کس خب گپشون رو گوش نمیده. اونجا خب کس صدایش نکشید که بگه آقا چرا شما دروغ میگید، چون همیشه خفقان بوده، ترس بوده که مدارکشان باطل نشه. اینها چیزهایی است که در رسانه ها میگن که اصلا هیچ کدامشان متاسفانه واقعیت نداره و خلاف واقع است. در بحث مهاجر ستیزی هم که همیشه در رسانه ها به کرات چه مسئولین جمهوری اسلامی چه کسانی که دوستان ایرانی ما که فعال اجتماعی هستن و طرفدار مردم افغانستان هستن همیشه میگن که این یک پروژه خارجی است و پروژه افغانستان ستیزی پروژه داخلی نیست. ولی خب ما برایشان همیشه مثال نقض آوردیم، گفتیم بهشان که آقا یک شخصی به اسم کسایی زاده، به اسم مریم شمس، به اسم کوروش قدیری، اینهایی که از داخل ایران آزادانه دارن فعالیت خود ضد افغانستانی ها انجام میدن، با بدترین توییت ها، با بدترین پست های اینستاگرامی که علنا توهین میکنن، علنا تهدید میکنن، علنا فحاشی میکنن، بعد اینها آزادانه در ایران فعالیت دارن، تردد دارن و اطلاعیه صادر میکنن افغانی ها را بزنید، افغانی ها را. حتی یک توییت از کسایی زاده است که میگفت زنان افغانستانی را عقیم سازی کنیم که اینا اولاد نیارن. این خودش اصلا یک نوع تهدید است، یک نوع توهین بسیار فجیحی است که دولت جمهوری اسلامی ایران هیچ کاری با اینها ندارد. ما تحقیق کردیم در مورد سید هادی کسایی زاده خبرنگار که ایشان بالای 500 بار در دادسرا احضار شده، 210 پرونده باز داره. چرا اینا دستگیر نمیشن؟ چرا اینها جلویش گرفتن نمیشه؟ اگر پروژه خارجی است خود جلوی از نباید گرفته شد، اما اگه پروژه داخلی است پس ما رو گمراه نکنن. همیشه میگن آقا این پروژه های بسیار نمیدونم سنگین خارجی است که میلیارد هزینه میشه. خود داخل خاک ایران داره هزینه میشه و در داخل سوشال میدیای ایران، داخل اینستاگرام، اونا هر کدام جا دارن، مکان دارن، صفحه دارن، دفتر دارن، از خودشان مجله هفتگی دارن. اینا چطور جلوشان گرفتن نمیشه؟ اما آقای رضایی فکر میکنین این انگیزه و این دیدگاه ضد مهاجران افغانستان از کجا میآید؟ والا این به صورت دقیق اگر بخوایم بهش بپردازیم که در بعضی دستهای بالا در مسئولین حضور افغانستانی ها را چه قانونی چه غیر قانونی زیاد نمیخواهم که باشند و اینها دست کسایی مثل همین
امثال کسایی که نام بردم را دستشان را باز گذاشتن که بتانن با مهاجر ستیزی افغانستانی ها را از ایران خارج کنن، افغانستانی های قانونی. ما همیشه گفتیم ما طرفدار بیقانونی نیستیم. اگر افغانستانی که هست مدرک نداره، مدرکش اعتبارش تمام شده، با ساماندهی درست، با برخورد انسانی از کشور خارج شود. ولی متاسفانه طوری رقم زدن که تمام افغانستانیایی که دارای مدارک قانونی و معتبر هستن هم دچار آزار و اذیت هستن که اینها اگر دقیق بخوایم بگیم زیاد نمیشه بهش اشاره کرد، ولی بالادست، مسئولین بالادست از این کارا دست دارن که متاسفانه مثلا از جمله آقای یار احمدی رئیس اداره رئیس کل اتباع ایران که همیشه مصاحبه هایی که در فردایش وضعیت برای افغانی ها بدتر شده. هیچ وقت این آقا به عنوان یک شخص مسئول نیامده صحبت کنه بگه که آقا با افغانی ها درست رفتار کنید. هر روز که ایشان مصاحبه کرده وضعیت رو برای افغانی ها بدتر کرده، از قصد از روی دشمنی اصلا گپ میزنه یا آقا که آمارهای عجیب غریبی میده از مهاجرین. آمارهای چند روز پیش یک آمار بسیار عجیب غریب برای خروج داده بود، قبلش گفته بود افغانستانی ها نمیدونم ایرانی ها رو اختفاق مونه. یعنی حرفای خلاف واقع همیشه زده در رسانه ها. چون یک مرجع رسمی حساب میشه آقای یار احمدی، متاسفانه پشت سرش مهاجر ستیزها بلند میشن و بر علیه افغانستانی ها همیشه شعار میدن. قسمت اخراج مهاجران افغانستان گفتین که متاسفانه در این ماه‌های اخیر ما شاهد موج اخراج گروهی از داخل ایران بودیم و موارد را شما هم اشاره کردین و در رسانه ها هم بازتاب پیدا کرد که حتی مواردی وجود داشته که افراد ویزا داشته، پاسپورت داشته، با وجود این هم اونا اخراج شدن. حال میخوایم که از زبان شما بشنوم که خود شما چگونه اخراج شدین و برخورد مأمورین که در قسمت اخراج موظف بودن با شما چگونه بود. از لحظه اخراج خودتان میخوایم بشنوم. متاسفانه بله آقای جمال زاده، اخراج اتباع افغانستانی داخل ایران اصلا با کرامت انسانی، آن چیزی که در رسانه ها میگن نیست. اصلا رفتار درست ندارن، چه از این دفاتر خصوصیشان که به اسم دفاتر کفالت هست، چه اداره اتباع، چه اداره گذرنامه، بر هیچ افغانستانی حس ترحم ندارن. نه که ما دنبال ترحم باشیم، ولی خب بالاخره انسان هستیم، کرامت انسانی باید برای اخراج هم لحاظ شود که همیشه ما گفتیم، ولی متاسفانه اینجور اصلا اینجور نیست و همیشه با توهین و تحقیر و فحاشی و حتی کتک زدن همراه هست اخراج مهاجر افغانستانی. برای خود ما هم که متاسفانه ما خرداد هر سال میرم برای تمدید اقامت ما، چون ما در ایران به دنیا آمدیم، مدرک معتبر ایران داشتم، بعد اونجا درس خواندم، در برج 3 هر سال ما میرم برای تمدید اقامت. امسال که رفتم برای تمدید اقامت مدارک ما ضبط شد و با فحاشی بسیار زیاد، با توهین بسیار زیاد همراه بود که تو بر علیه جمهوری اسلامی ایران گپ زده. ما گفتیم هیچ کاری ما انجام ندادیم که بخوام بترسم، ما حقوق خواندیم، ما کار حقوقی انجام دادیم برای مهاجرین، ما آدمی نیستیم که قانون زیر پا بذارم خودم. نه تو بر علیه جمهوری اسلامی ایران استوری میذاری در اینستاگرام خود، در صفحه خود پست گذاشته که نمیدونم ما با شما بد رفتار میکنیم و بسیار تحقیر، بسیار توهین و بسیار تهدید. و متاسفانه بعد از ما پرونده سازی درست کرد به ناحق تبلیغ سو علیه نظام که آقا ما بر علیه نظام جمهوری اسلامی ایران تبلیغات انجام دادیم که اصلا ثابت شدن از این ماجرا هم غیر قابل چیز بود که اصلا ثابت نمیشد. ولی متاسفانه رفته رفته 3 ماه ما را با از این وضعیت کشان، مدارک ما را تمدید نکرد و زمانی که ما مراجعه کردیم دستگیر شدیم و از کشور طرد شدیم. خب آقای رضایی، شما در صفحات اجتماعی یک نقل قول رو نوشته بودین که من میخوایم این نقل قول بخوانم. گفتین که ما از کشور آمدیم که سالها جنگ دیده، اما زخمی که در ایران خوردیم عمیق‌تر از جنگ بود. میخوایم روایت این زخم عمیق از زبان خودتان بشنوم. خیلی وضعیت مهاجرین داخل ایران، ما هیچ وقت خود شخص ندیدیم آقای جمال زاده، ما همیشه تعمیم دادیم در کل مهاجرین، چون
ما در ایران که بودیم روز 200 الی 300 تماس می آمد برای ما که ما کارمان در فلان اداره گیر است، ما را فحاشی کردن، ما را کتک زدن. جناب آقای جمال زاده، در اردوگاه استان البرز، اردوگاه مراقبتی که اونجا افغانستانی ها را میگیرن و طرد میکنن، دیپورت میکنن به افغانستان، افغانستانی ها را داخل سرویس بهداشتی آویزان میکنن، شوکر میزنن، با شوکر برقی میزنن، در اونجا آویزان میکنن، کتک میزنن. الان هم متاسفانه زنان افغانستانی رو دستگیر میکنن. در استان البرز 3 روز در زنان افغانستانی در اردوگاه آب نداده بودن. هر دفعه که ما رفتن آب طلب میکردن با فحش و توهین استقبال میکردن سربازها و پلیس ایران. این وضعیت است که ما میگم از گلوله هم بدتر بودی وضعیت. در تمام اردوگاه ها الان که شما برید با فحش و توهین و کتککاری همراه است. یعنی یک اردوگاه را اگر یک افغانستانی بیایه بگه که با ما درست رفتار کرد، ما میگم آقا ما اشتباه کردیم. به هیچ عنوان در 40 سالی که افغانستانی ها حضور داشته همواره مورد توهین، تبعیض شدید نژاد پرستی بودیم. با اینکه مدارک قانونی ایران، با اینکه خود دولت ایران پذیرفته، گفته آقا ما این میلیون نفر مهاجر افغانستانی را میپذیریم، مشکلی باشان نداریم، ولی متاسفانه در ادارات، در اردوگاه ها، در تمام جایی که کار افغانستانی گیر باشه همواره تحقیر، همواره توهین. الان هم که پروسه اخراج مهاجرین غیرقانونی رقم خورده، الان تمام کسانی که خانه داشتن پول خانهشان منده، کسب و کارشان منده، اگر وسیله داشتن وسیلهشان منده، تماما مانده در ایران و دولت ایران هم هیچ کاری نکردن برای گرفتن از اینا و تمام اخراج شده. خب آقای رضایی، همون شکل که شما اشاره کردین که در ایران به دنیا آمدین، یعنی شما سالهای سال از عمرتان در ایران سپری کردین. ممکن فرصت‌های وجود داشت که از ایران میرفتین به یک کشور پیشرفته تر دیگه زندگی میکردین، اما ترجیح دادین که به ایران باشین. حال که وقت پس از سالهای سال به افغانستان اخراج شدین، چه حس دارین؟ ما همیشه از دوستایی که میآیند صحبت میکنیم میگم فعلا ما در یک شوک فرهنگی قرار داریم، چون بعد از 32 سال زندگی داخل ایران ما 2 بار بیشتر در کابل، 1 بار کابل آمده بودم، 1 بار هرات که در زمان زلزله برای کمک آمده بودیم، دیگه نیامده بودم افغانستان و سرجم کلا 1 ماه بیشتر در افغانستان زندگی نکردیم. الان که وارد افغانستان شدیم بسیار با یک شوک فرهنگی رقم خوردیم، چون خب دولت عوض شده، شرایط مردم عوض شده، شرایط کل کار عوض شده و بسیار الان در یک شوکی هستیم که انشالله بتونیم خود تطبیق بدیم با همزی موضوع، با همزی کارها که ببینیم در آینده چه اتفاق رقم میخواد. آقای رضایی، در حال حاضر از وضعیت موجود مهاجران افغانستان در ایران هم اطلاع دارین؟ کسایی که باقی ماندن و هنوز هم با مشکلات متعدد دست و پنجه نرم میکنن، سرنوشتشان چه خواهد شد؟ همون شکل که شما پیشتر اشاره کردین از آقای احمدی گفتین، ما هم همواره مصاحبه‌اش با رسانه‌های ایرانی دنبال میکنم. یک بار میگه کارت های شناسنامه اعتبار داره، باز میگه کارت های شناسنامه، کارت های سرشماری اعتبار داره، باز میگه کارت های سرشماری اعتبار نداره. اینایی که باقی ماندن بالاخره سرنوشتشون چه خواهد شد؟ همین متاسفانه عدم هماهنگی بین دستگاه‌های دولتی ایران در بخش افغانستان همیشه همواره دچار مشکل بوده. اداره اتباع وزارت کشور یک گپ میزنه، اداره گذرنامه و پلیس یک گپ میزنه و همیشه سردرگمی به مهاجرین بوده. الان اگر ما بیایم مهاجرین غیر قانونی، کسانی که برگه سرشماری داشته رسن بذاریم کنار، بگیم خب شما تکلیفتان مشخص است، دیگر تمدید نمیشه، باید ایران را ترک کنید. معضل اصلی، مشکل اصلی الان کسانی که داخل ایران مدرک معتبر داره. الان مثلا آقا یک مدرک داره به اسم کارت آمایش، خانم پاسپورت داره، اینها اولادی که دارن مدرک نداره، میرن دنبال مدرک، بهشون مدرک نمیدن، میگن شما 2 مدرکی هستین. یکی پاسپورت داره و یکی سرشماری داره، ازدواج کرده سرشماری داره، اینها اولاد داره بلا تکلیف.
یعنی کامل یکی پاسپورت اقامتی داره، یکی پاسپورت خانوار داره، اولادش بلا تکلیف. یعنی الان در بلا تکلیف ترین حالت ممکن مهاجرین قرار داره که مدارس داره شروع میشه. بچهای کسانی که مدرک معتبرم دارن ماندن، بهشان برگه معرفی به مدرسه نمیدن. یعنی یک نوع پیچیدگی ایجاد کرده خودشان برای خودشان که اصلا این مشکل قابل حل نیست فعلا. یعنی نه سفارت افغانستان پاسپورت و تذکرت میدن در مهاجرین، نه دولت ایران مدرک معتبر میده به اونایی که مثلا دو مدرکی هستن. بسیار الان در میزه روزا بسیار در چالش هستن مهاجرین و آینده از اینها 40 سال اینا باز ما بازی کردن. آقای جمال زاده 40 سال، یعنی 40 سال مگر میشه در یک مملکت باشی، بزرگ شوی، با فرهنگ با اجتماعی از او خوب بگیری، درس بخوانی، هنوز مدرک تو 6 ماه به 6 ماه، 9 ماه به 9 ماه، 1 سال به 1 سال تمدید شود. به راه‌های قانونی را که ایران بالاش تاکید میکنه برای پذیرش مهاجران افغانستان در داخل ایران فعلا چی است؟ از روز اولی که اینا مهاجرین افغانستانی برگ سرشماری رو شروع کردن به اخراج، گفتن که وعده دادن که برید افغانستان، از افغانستان ویزا بگیرید بیاید داخل ایران قانونی. ولی خب متاسفانه الان 5-6 ماه است که ویزا کامل بند است. ویزا ایران اصلا داده نمیشه. ویزا کار اینا یک نوع مدرک میدادن داخل ایران، یک برگه میدادن مهتنی با از شما برد ویزا کار بگیرید بیایید. تمام وعده و وعید دروغ اینها نه به این صورت. گفتم برین افغانستان برگردید قانونا. ولی هر کسی که آمد افغانستان در افغانستان ماند با امید از اینکه ما برمیگردیم پول خانه خودم میگیریم، در امید از اینکه برمیگردیم پول از صاحب کار خود میگیریم. همه آمدم ولی متاسفانه ویزا ایران بند کرد و الان اصلا هیچ ویزه هم صادر نمیشه. فقط یک نوع ویزا صادر میشه، ویزه دیداری که او 2-3 ماه میتونی بری برگردی، که او هم باید یک نفر داخل ایران مدرک معتبر داشته باشه تا ضامن شما شوه که بتونی بری ایران رو برگردی. و در پایان هم میخوایم که بپرسم که ایران از آغاز که شما رفتن مهاجرت کردن چه مفهوم و جایگاهی برای شما داشت و اکنون که اخراج شدن براتون چی معنا داره و افغانستان چطور میبینید؟ والا ما همیشه در دوستان گفتیم تا زمانی که در ایران بودیم همیشه تلاش میکردیم که در ایران اتفاقات خوبی برای مهاجرین رقم بزنیم. یعنی چند لحظه قبل هم خودتان گفتیم که موقعیت مهاجرت بود در سال 2015 که مهاجرین به سمت اروپا رفتن، موقعیت برای همه بود. ولی ما ماندیم، گفتیم تلاش کنیم برای بهبود زندگی مهاجرین داخل ایران و تلاش هم کردیم. ولی متاسفانه در بد جایی تلاش کردیم. الان که آمدیم بیرون تازه میفهمم که چه ظلمی ایران در حق ما انجام داده، چه کمکاری های در حق ما انجام داده. چون که الان پیامش برای ما میاد، تهدیدهایشان برای ما میاد که آره توی گپ بزنی خانواده ما در ایران است. چند بار رفتن دنبال خانواده ما که محمد حسین رضایی در کجا است، محمد حسین رضایی چرا گپا رو میزنه. همیشه مورد تهدید بودیم. تازه میفهمیم که نه، ما کشوری که ما انتخاب کرده بودیم برای زندگی، کشوری که ما زیستیم، ما کشوری که ما برایش تلاش کردیم اصلا ارزش ذره تلاش نداشت شده و متاسفانه حیف عمر و حیف وقت ما که در ایران متاسفانه گذشت. افغانستان هم انشالله هستیم فعلا که وضعیت خوبی نیست، ولی انشالله ببینیم در آینده چه رقم میخوره. سپاسگزار هستم از حضورتان رضایی صاحب گرامی و بسیار زیاد تشکر از اینکه فرصت گذاشتن و در این موارد صحبت کردیم. و بیننده های عزیز از شما هم تشکر که تا این دم بیننده برنامه ما بودین. تا برنامه بعد، بدرود.